سلام علیکم دوستای گل محترم، امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشیم. قد از ما موجود است استاد تابش، یکی از بهترین مدیرای اسکول فارسی. سلام علیکم سر. سلام علیکم حضرت. خوب هستید؟ بخیر؟ جانش مجره؟ شکر فضل خدا. سر امروز که در کودکستان میچید آمدین و افتتاحیه از کودکستان میچید بود، نظریات از خودشون درباره کودکستان چیز است؟ آیا معاشره از ما و شما ضرورت از این کودکستان داره یا نه؟ تشکر آقای دلنواز عزیز از اینکه وقت گذاشتین و از ما یک دوران پسندین کردین. دوران بسیار مهم است. ضرورت از این مردم به کودکستان واقعا بسیار شدیداً نیازمند این مردم باشه. کودکستانی که بسیار به شکل معیاری باشه. کودکستان خوبیش اینه که طفلان جمع می‌کنند، در داخل او تربیت نشان میدن، بدون تعلیم اول تربیت نشان میدن، باز بعدا آمده اونا را بخش تعلیم کسی. امروز ما در افتتاحیه کودکستان میچید دعوت شدیم. کودکستان میچید با آنکه یک محیط بسیار محیط خوب هستند، یعنی امکانات فراهم شدن بخشش، اما خود مدیری میچید زحمت زیاد کشیده و وسایلی لازم بوده بخش کودکستان کسی اونا تهیه کردن. یعنی اتاقایش که ملافت سلده تمام از امکاناتی که بخش کودکستان لازم هستند در مابین کلاس آماده هستند. دیگه محیط بیرونیش به خاطر اینکه جایش مقدار ریزه است و ریزه هستند دیگه، اما دیگه امکانات داخلش بسیار خوب هستند. ما امیدوار هستم که این خوب سه مدیریت شده، استادای سه داشته باشه، اطفالای مردم در اینجا خوب سه تربیت شده و این امکانات را فراهم بوده. از این امکانات بچه‌های مردم بدون خوب استفاده کنند. بسیار خوب، جور باشین. تشکر. خب ما می‌خواهیم که نظریات استاد محترم استاد افضلی که شخصیت‌های علمی و فرهنگی جامعه خود را با خود داشته باشیم. استاد محترم، شما امروز یکی از سخنرانان برنامه افتتاحیه کودکستان میچید بودید. نظریات شما چیه؟ به نام خدا، در قدم نخست بسیار جای مباحات است که کودکستان در کنار نهادهای آموزشی ایجاد میشه و این یک ضرورت بسیار جدی جامعه، به خاطر از اینکه کودکستان دروازه است برای مکتب، مکتب دروازه است برای دانشگاه و دانشگاه دروازه است برای موفقیت یک انسان. اینا در کنار همدیگر یک رابطه بسیار سازنده و در همتنیده با همدیگر داره. امروز که ما آمدیم در اینجا در کودکستان میچید، امکانات را که ما دیدیم، مدیریت را که دیدیم و امو شرایط را که اینا آماده ساختن برای کودکا، فکر میکنم که از لحاظ امکانات و از لحاظ شرایط و نیازمندی ها فکر میکنم که یک از کودکستان های به نهایت خوب است و کار تخصصی انجام داده. مدیریت محترم آقای راسخ و همکارایش، استادایش، با توجه به نیازمندی ما و با توجه به این شرایط فکر میکنم که کودکستان میچید شاید یک از کودکستان ها و نهادهای خوبی آموزشی باشه، آموزشی و تربیتی برای اولادهای خردسال مردم عزیز ما. سلام علیکم دوستای گل محترم، امیدوارم در هر جایی که هستین خوش و خوشحال و سلامت باشین. دوستا در نیو هزاره تاون، سری روی نیو هزاره تاون روی کرانی یک کودکستان واس شده در نام میچید کودکستان. الان موجود استیم در منجه در میچید کودکستان و قد از ما موجود است دو جوانی از ما و شما که یکش دکتر صاحب است و دویمش هم سرزکی. خب دکتر صاحب را نامش خبر نیستم، از خودگان چه پرسان مانم. اول مورم سون طرف سرزکی بیرار کودکستان که واس شده، نظریات از شما درباره کودکستان چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به همه عزیزایی که ویدیو رو سایر بودن. باز نظر من درباره از اینکه یک مرکز باز میشه، مرکزی اون خصوصا بخش کودکاست، باز بسیار مفید است در این جامعه امروزی ما، به خاطر که ما خیلی زیاد لازم داریم که یک قسمی کودکستان باشد تا فرزندای ما و شما و بچه های خرد و کلان، به خاطر که جایی که در رود و سرد و گلی طرف بگیرد بیاییم اینجا 1 ساعت 2 ساعت 3 ساعت اینجا
یک چیز را آموزش ببینه، بعد از این برو به طرف خانه. این در ابتدا برای کودکان خیلی زیاد مهم است که همه چیزای ابتدایی را الفبای زندگی را یاد بگیرن. درست است یا نه؟ چه قسم حرکت کنه، چه قسم سلام کنه، چه قسم صحبت کنه، چه قسم احترام به پدر مادر داشته باشد. تمام این بخشه ها کس مربوط به این کودکستان میشه. من از تمام دوستا گزارش کنم که کسایی که بچه‌هایش سن 3 ساله است، 4 ساله است، 5 ساله است، 6 ساله است تا 8 ساله رو میتونه که اینجا بیاره و اینجا ثبت نام کنه و یک کودکستان بسیار مفید است. چنانچه که ما دیدیم در بخش‌های مختلف و خیلی وسایل زیاد را آورده. باز افتخار کنم که قسم یک مرکز جور شده. جور باشین، سلامت باشین، تشکر. السلام علیکم دوستای گل محترم، امیدوارم خوش و خوشحال و صحتمند باشین. ما موجود هستیم در کودکستان میچید و قد از ما موجود است یک از خواهرای از ما. خواهر خب گفته میتونین که این کودکستان که شما تو خدین یا امروز افتتاح شده چطور است و نظریات خود برای از ما برای مردم اگر شما بخواین نظریات قد از ما شیر میتونین. منت خدای را عز و جل تعالی شکر است و شکر اندرش مزید نعمت. ما آمدیم در اینجا این کودکستان اتفاقا امکانات بسیار خوب است و از جمله ضروریات اساسی یک جامعه کودکستان در آمادگی ایجاد میکند، تشکیل میده. چیزی که ما در اینجا خیلی ضرورت مبهم در اعضای تاون یافتیم ایجاد کودکستان ها بود که اتفاقا ما چندین کودکستان در این منطقه بودیم. از جمله امکاناتی که در اینجا بسیار زیاد قابل قدر است به خاطر که کودکستان مهد پرورش است. اون قسمی که آدم‌ها در خانواده پدر و مادر مسئول رشد جسم فرزندان است، اما مکتب کودکستان آمادگی مسئول رشد روح و روانی است. و این اساس به باور من کودکستان خیلی زیاد یک مرجع و یک پایگاه بسیار زیاد مهم آموزشی است برای پرورش شخصیت اطفال. بسیار خوب، تشکر. جور باشین. دوستای گل، قد از ما یک از فعالترین فرد معاشره از ما شما است انجینیر صاحب. انجینیر صاحب اول خود را معرفی کنین، بعدا بس پسندیده طور را مگید. انجینیر جاوید هستم، فعلا یک از مکاتب همین وظیفه دارم. بسیار خوب. امروز این کودکستان میچید که افتتاح شده در نظر شما چی خوبی‌ها داره بلده کسایی که اولادای خوبی را در این کودکستان داخل کنند؟ راستش ما چند مدتی که اینجا در کویتا هستم شرایط برای آموزش، تعلیم، تربیت خیلی خوبیه. یعنی در همه جای اسکول هست، مراکز ورزشی هست، مراکز فرهنگی هست، دارالقرآن هست، یعنی در همه نقاط. اما متاسفانه یگانه چیزی که او خیلی مهمه اما تا روز او فعال نبود او نبودی کودکستان بود. و کودکستان برای ساختن، برای تربیت و برای از این که بتونه نونهالان در مکتب موفق باشه یکی از مضمونهای خیلی مهم است. و برنامه‌ای که من امروز دیدم چند روز پیش ما در اینجا آمده بودم، صنف‌ها دیدم و استادی که در این بخش استخدام شده یک صحبت همراه زنا داشتم. یعنی امکانات تجهیزات و وسایلی که برای مرکز تربیوی و آموزشی گفته شده خیلی خوب هست و همچنان استادی که استخدام شده استاد مسلکی و توانا، یعنی این ما 100% به نفع نونهالا و به نفع کسایی که در مرکز مهم میبینم و خواهش ما از همه کسایی که از این درشن میبینن این یکی اطفالای خود در این مرکز ثبت نام کنه تا اینکه اونا میتونن بعد از پایان دوره کودکستان در مکتب با آمادگی کامل داخل شدن. جور باشین، تشکر و سلام. خب دوستا قد از ما دکتر صاحب هم است. دکتر صاحب السلام علیکم.
دکتر صاحب اول خود معرفی کنین، بعد از او باز برای کودکستان بلده از ما بگین که چیز خوبی‌ها داره، نظریات از خودگونشون چیز است. سلام و احترامات تقدیمی دوستا و بیننده عزیز که از طریق چینل و یا صفحات اجتماعی ما رو بیننده هستند. ما امروز خوشبختانه در محفل افتتاحیه کودکستان جدید در شهر کویته است که کودکستان میچه در کرانی رو افتتاحیه داشتیم. خوشبختانه ما بسیار خوشحال هستیم که کودکستان یک چیزی است که ما واقعا نیاز داشتیم در داخل هزارتن. کودکستان زیاد نمی باشد در کل در بین ما مردم، در کشور ما مردم کودکستان مراکز مثل کودکستان رواج زیاد نداره متاسفانه. اگر ما در غرب و در کشورهای دیگه اگر ببینیم هر کودک مثل مکتب واجبی در هر کودکستان پیش از اینکه مکتب شروع کنند اونا در کودکستان اول داخل میشن، یاد میگیرن چیزهای بسیار مهم و همچنان از نگاه طبی هم بر طفل بسیار مهم است. طفل نیازهای مختلف داره مثل خوراک، پوشاک و تداوی و یاد گرفتن احترام و اجتماعی بودن در بین همراه کودکای دیگه و همین خود طریق غذا خوردن، طریق پوشیدن لباس ها و طریق بسیار نقطای ابتدایی را در کودکستان مثلا آدم یاد میگیره که در هر کشورهای دیگه ما ببینیم کودکستان لازمی است که هر طفل پیش از اینکه مکتب میره کودکستان اول در کودکستان یاد میگیره، چیزای بسیار مهمی یاد میگیره، اجتماعی بودن یاد میگیره و همچنان گپ زدن یاد میگیره، برخورد همراه طفلای دیگر یاد میگیره، پوشیدن و غذا خوردن و هر چیز یاد میگیره. و دومی دیگر نکته دومی که برای یک چیز بسیار مثبت است کودکستان این است که اگر ما در والدین ببینیم، والدین وقتی یک طفل گریه کنه یا سر صدا کنه میکشه یک تلفن در دستش میده نه بگی او چی خواهی، 1 ساله باشه، 2 ساله باشه، 3 ساله باشه. این طفلا متاسفانه از نگاه طبی بسیار بهش مضر هستند که از سن سال بسیار خرد اینا مصروف موبایل و کامپیوتر و اسکرین های بلو لایتس مثلا که بسیار بر چشما ضرر داره، اینا بسیار مصروف میشن شب تا صبح یا هم در پالویی که بسیار مصروف میشه چیزهای دیگر یاد نمیگیرن، غذای خود کافی نمیخورن و همچنان خوابشان کافی نمیباشه و ببینید که بر رشد و بر تربیه و بر هر چیزی تاثیرات منفی خود داره. از اون نگاه هم کودکستانی که هر کودکستان دیگه که باشه بسیار مهم است که کودکا باید کودکستان بیاین و یک چیزای مهم یاد بگیرن و همچنان برای صحتشان هم از اون نگاه مفید است. و ما بسیار خوشحال هستیم که در این تک مرکز افتتاحیه ما امروز داشتیم و شخصیت‌های بسیار بزرگ بودند، اینجا صحبت‌های بسیار خوب داشتند و مثبت در این مورد کودکستان بسیار مثبت افکار مثبت داشتند. بازم شما هر بیننده‌های عزیز که داشته باشند، اطفال داشته باشند بیاین و ببینید و بسیار کودکستان مجهز است. یک از اتاق‌های شما که مثل اینجا می‌بینید اتاق‌های دیگه فراوان ما داریم. خود صحنه کودکستان برای طفلان بسیار مجهز جور شده آماده شده که شما عزیزان بیاین ببینید و استفاده مفید داشته باشید. متشکرم. جار باشین. تشکر.